بله سلام علیکم، بفرمایید. سلامت باشید خواهر گرامی، بفرمایید. مادر محمد از کردستان عراق. بفرمایید خواهر گرامی. سلام بیاقت. سلامت باشید خواهر گرامی. سلامت باشید خواهرم، بفرمایید. خواهش می کنم. خیلی ممنون از برنامه های تو. واقعا برنامه هاتون جای خوش رو باز کردید به همه مردم. الحمدلله. الحمدلله. به خصوص ما شیعه‌ای که تازه هدایت شدید. الحمدلله. بعد آقا انصاری می‌خواستم یه چیزی بحث کنم براتون. بفرمایید. من خودم حدودا نزدیک 30 سال عمره کار تا الان که شیعه بودم خواب حضرت عایشه رو ندیدم اصلا معوضه، ولی تازگی خوابش رو دیدم از وقتی شیعه شدم. خیلی خوشحالم وقتی خوابشون رو دیدم. الحمدلله. یعنی بعد از اینکه سنی شدید خواب ام المؤمنین عایشه صدیقه رو دیدید؟ بله. بعد از اینکه بزرگ شد وقتی جل انوزا نبود اتفاقا. خدا هم قد خوشحال شدم و قد خوشحال شدم که دیگه نمیتونم در موردش بگم بیر از اینکه شکر خدا کنم که به من این توفیق داد که خواب شنید بزرگواری رو ببینم. الحمدلله. من خودم مادرم اینو تو ایران هستن بهشون زنگ زنم با زی وقتا میگم مثلا شما میریم با روی قبل گناه نریم من کمکن دارم به حقای من گوش میکنن. الحمدلله. اونه نمیتونستن میگه تراوی بخونن نمیتونستن الان میخونن. الحمدلله. یعنی خانواده شما هم کم کم دارن به راه توحید و یکتاپرستی هدایت میشن؟ بله. الحمدلله. ببینید خواهر گرامی، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث میفرمایند لئن یهدی الله بک رجلا خیر لک من حمر النعم، اگر که کسی به سبب تو هدایت بشه از گله از شتران سرخمو، یعنی از همه اون نعمت های بزرگ برای تو بهتره. واقعا این شرف و نعمت بزرگی است برای شما که به دست شما کسانی در خانواده شما هدایت شدن. من سعی خودم میکنم به خدا همیشه برای مادرم زنگ زنم بهشون میگم اونم کم کم دارن این کار میکنن. الحمدلله. حرفای من بیشتر گوش میکنه، قبلا اصلا توجه نمیکنه، الان خدا شکر بهتر شدم. الحمدلله. در رکن خدا حافظ. زنده باشید. تشکر از شما خواهر گرامی، خدا نگهدارتون.